تو این سوال یه تیر داده شده که تحت بارگذاری هست که توی شکل میبینیم دوتا بار W گسترده داره و صورت مسئله از ما میخواد که خیز و شیب انتهای تیر رو به دست بیاریم. خب قبل از اینکه مسئله رو حل بکنیم لازمه که این نکته رو یادآوری کنیم که برای یک تیر که تحت بار گسترده به صورت کامل قرار داره، یعنی تحت بار گسترده W هست، مقدار خیز تیر و شیب تیر در انتهای تیر به این شکل پیدا میشه. مقدار Y در انتها از رابطه WL4 تقسیم بر 8EI به دست میاد و مقدار تتای انتهای تیر هم از رابطه WL3 تقسیم بر 6EI به دست میاد. با دونستن اینها میریم سراغ حل مسئله. برای این مسئله من این تیر رو میتونم از راه‌های مختلفی حل بکنم. یکی از راه‌ها این هست که من این تیر رو تقسیم میکنم به 3 تا تیر و پاسخهای 3 تا تیر رو با هم جمع و تفریق میکنم. اگر در نظر بگیریم که این تیر 3 تا تیر باشه، 1 2 تا و 3 تا تیر که از انتها هم گیردار هست، تیر اول تحت بار گسترده کامل تا انتها باشه، تیر دوم تحت بار گسترده تا نقطه C باشه از پایین به این شکل و تیر سوم هم از بالا به این شکل تحت بار گسترده باشه. الان اگر این 3 تا تیر رو با هم جمع بکنیم میبینیم که جمع ابتدای تیر یعنی تا نقطه A، اگر در نظر بگیریم یه W اینجا داریم، یه W منفی پایین، یه W دوباره مثبت از بالا، پس جمع این 3 تا همون بار گسترده اینجا رو ایجاد میکنه. در وسط تیر یک W رو به پایین، یه W رو به بالا و اینجا دیگه W'ی نداریم، پس همدیگه رو خنثی میکنن و این ناحیه بدون بار رو میسازه. و در انتهای تیر هم یه W اینجا داریم، دیگه اینجا W نداریم، پس این قسمت رو میسازه. پس این 3 تا تیر سبز رنگ رو اگر ما با هم جمع بکنیم میتونیم تیر اصلی رو باهاش بسازیم. حالا میتونیم با استفاده از این نکته و نکته‌ای که اول مسئله گفتیم مقدار خیز تیر و شیب تیر رو به دست بیاریم. این تیر اول به این شکل میاد پایین، پس اینجا یه Y1 خواهیم داشت و یه دونه تتا یکی، یه زاویه تتا یکی خواهیم داشت در انتها. تیر دوم به این شکل حرکت میکنه تا یه نقطه‌ای حرکت میکنه، یعنی یه تیر داریم با خیز Y2 و یک شیبی که اینجا خواهیم داشت تتا 2 و دیگه از اینجا به بعد با همون شیب حرکت میکنه تا انتها میره، پس یه دونه Y3 هم اینجا داریم. برای تیر سوم هم به این شکل تیر تا یه جایی خیز پیدا میکنه، اسمشو میذارم Y4 و اینجا یه تتا 4 هم خواهیم داشت. این تتا از اینجا به بعد دیگه با همون تتا حرکت میکنه تا انتهای تیر، پس اینجا یه Y5 خواهیم داشت که با استفاده از این تتا یا شیب انتهای تیر میتونیم مقدار Y5 رو به دست بیاریم. خب بریم سراغ حل مسئله. Y نقطه D به چه شکلی به دست میاد؟ خب یه Y1 اینجا خواهیم داشت که میزان خیز تیر هست. Y1 رو میتونیم با استفاده از این رابطه به دست بیاریم، میشه W طول تیر برای این حالت 3A هست، میشه W ضرب در 3A به توان 4 تقسیم بر 8EI. این مال تیر اول. برای تیر دوم یه Y2 داریم، پس میذارم این رو منها میذارم به خاطر اینکه Y1 منفی است و رو به پایین میاد. برای تیر دو Y2 مثبت هست، پس میذارم به اضافه با. Y2 به چه شکلی پیدا میشه؟ خب یه تیر داریم با طول 2A، میتونیم با طول 2A این تیر رو مقدار Y2 رو به دست بیاریم، پس میشه به اضافه W ضرب در 2A به توان 4 تقسیم بر 8EI. این مقدار Y2 هست. مقدار Y3 چجوری پیدا میشه؟ به اضافه با. Y3 میشه شیب اینجا ضرب در این طول، شیب نقطه انتهایی تیر شماره 2 ضرب در طولش. خب شیبش رو از این رابطه میتونیم پیدا بکنیم، پس میشه به اضافه W ضرب در 2A به توان 3 تقسیم بر 6EI ضرب در 2A.
ضرب در آ، ضرب در این طول در اصل. خب پس این هم مقدار y2 و y3. برای تیر آخر y4 رو پیدا میکنیم. خب یه تیر کوچولو داریم با طول 2a، پس میذارم منهای با پایین رو به پایین میاد w a4 تقسیم بر 8 ei منهای با، خب این y5 رو بایستی بذاریم تتای انتهایی تیری با طول a از این رابطه به دست میاد، پس منهای w a3 تقسیم بر 6 ei ضرب در طولش چقدر هست؟ این طول هست 2a، پس ضرب در 2a. خب اگر این مقدار رو حساب بکنیم، ساده بکنیم، مقدار خیز تیر به دست میاد. مقدار خیز تیر به دست میاد منهای 29 چهارم w a4 تقسیم بر ei منهای 29 چهارم w a4 تقسیم بر ei. این مال خیز تیر. حالا برای تتا یا زاویه انتهایی، یه تتا یک اینجا داریم به صورت منفی که از رابطه تتا به دست میاد، میشه منهای w طول تیر رو داریم 3a به توان 3 تقسیم بر 6 ei. یه تتا 2 اینجا داریم که تا انتهای تیر دیگه ثابت هست، پس به اضافه با w 2a به توان 3 تقسیم بر 6 ei و یه تتا همی انتها داریم که منفی هست، منهای w a3 تقسیم بر 6 ei که اگر اینها رو جمع و تفریق بکنیم پاسخ میشه منهای 10 سوم w a3 تقسیم بر ei. این هم مقدار تتا برای این تیر.